جان اشتاینبک یکی از 3 غول ادبیات معاصر آمریکا، برنده جایزه ملی کتاب، جایزه پولیتزر و مهمتر از اون جایزه نوبل ادبیات. اشتاینبک خالق موشه‌ها و آدم‌ها و خوشه‌های خشمه و کتاب خوشه‌های خشم به قدری جنجال برانگیز بود که چندین بار تهدید به مرگ شد، تا جایی که FBI مجبور شد یه برنامه محافظتی از اشتاینبک بذاره. البته چندین سال بعد به خاطر عقاید کمونیستی که داشت به همراه همینگوی و چارلی چاپلین تحت نظر FBI قرار گرفت، تا جایی که مجبور شد خاک آمریکا را برای مدتی ترک بکنه. نویسنده‌ای که 3 بار ازدواج کرد و زندگی پرتلاطم‌ها داشت و از دل این تلاطم‌ها و تجربه‌ها شاهکارهای ادبی خودش رو بیرون کشید. برای دونستن زندگی این نویسنده از دوران نوجوانی تا مرگش، تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. جان ارنست اشتاینبک دوم تو 27 فوریه سال 1902 تو کالیفرنیا به دنیا آمد. اون تباری آلمانی، انگلیسی و ایرلندی داشت. یوهان آدولف گروس اشتاینبک پدربزرگ پدرش بنیانگذار شهرک هوب، یه گروه کشاورزی تو فلسطین بود که تو شمال شرقی یافا تو سال 1853 توسط 2 گروه از مسیحیای پروتستان از پروس آمریکا پایه‌گذاری شده بود. هدفشون آموزش کشاورزی به یهودیای فلسطین برای تسریع ظهور دوم عیسی بود. البته این گروه بعد از کشته شدن برادرش توسط مهاجمای عرب و تجاوز به همسر خودش و برادرش و همچنین گسترش مالاریا بعد یه مدت کوتاهی منحل شد. پدر بزرگش تو سال 1858 وارد آمریکا شد. پدرش جان ارنست اشتاینبک اول خزاندار شهر مونتری بود و مادرش اولیو همیلتون معلم مدرسه بود. مادرش زنی بسیار قوی و مستقل بود و علاقه زیادی به داستان و مطالعه داشت و برعکس پدرش فرد با شخصیت قوی نبود. اشتاینبک از مادرش علاقه‌مندی به کتاب و داستان یاد گرفت و با الگو برداری از شخصیت مادرش زنای قوی رو توی کتاباش خلق کرد. اشتاینبک‌ها همه عضو کلیسای اسقفی بودن و جزو خانواده‌های مذهبی به شمار می اومدن. به خاطر همین جان اشتاینبک هم آگاهی خیلی زیادی از دین داشت و توی بعضی از کتاباش مثل خوشه‌های خشم و شرق بهشت از این اطلاعات دینی استفاده میکنه. خونه پدری اشتاینبک توی دره روستایی کوچیک بود و خیلی حاصلخیز بود و فقط 25 مایل از اقیانوس آرام فاصله داشت و این مکان الهام بخش خیلی از داستان‌های جان اشتاینبک توی آینده شد. اشتاینبک تو سال 1919 از دبیرستان سالیناس فارغ التحصیل شد و تو دانشگاه استنفورد تو رشته ادبیات انگلیسی پذیرفته شد. تو همین زمان بود که کم کم از عقاید مذهبیش فاصله گرفت و آگنوستیک شد. حالا آگنوستیکا کیان؟ آگنوستیکا یا ندانمگراها گروهی هستند که میگن اثبات یا رد چیزای فراتبیعی مثل خدا، فرشتگان و به طور کلی چیزای از این دست ناممکنه. این تجربه اشتاینبک تو تغییر عقیده رو توی کتاب خوشه‌های خشم تو شخصیت کشیش سابق کیسی میتونیم ببینیم. کیسی ابتدا کشیش بوده و بعد از مقام مذهبی خودش کناره میگیره. کیسی معتقده که نه از طریق زهد مسیحی بلکه با کمک به هم نوعه که میشه به تعالی معنوی رسید که این بازتاب تفکر خود اشتاینبک بود. اشتاینبک تو سال 1925 بدون گرفتن هیچ مدرک دانشگاه رو ترک کرد. تا این سال اون چند تا کتاب نوشته بود و به نیویورک رفت تا بتونه کتاباشو چاپ کنه، اما موفقیت آمیز نبود و هیچ کدوم از کتاباش رو هیچ ناشری چاپ نکرد. دوباره مجبور شد به کالیفرنیا برگرده و تو سال 1928 به عنوان کارگر ساده و متصدی داروخونه و میوه‌چین کار بکنه و اون تو این دوره از نزدیک با زندگی طبقه کارگرا و ظلمی که در حق اونا میشه آشنا شد. این تجربیاتش بعدا توی کتابایی که تو دهه 30 میلادی نوشت مثل خوشه‌های خشم تاثیر خیلی زیادی داشت. بعد از این بود که سرایدار یه خونه شد و وقت کافی برای خوندن و نوشتن پیدا کرد و تو همین زمان با کارول هنینگ همسر اولش آشنا شد. کارول مثل مادر اشتاینبک یه زن خیلی مستقل بود و بسیار به اشتاینبک برای نوشتن رماناش کمک کرد.
جان اولین رمانش به نام جام زرین رو توی سال 1929 زمانی که 27 ساله بود به چاپ رسوند. این کتاب داستان یه دزد دریایی معروف به نام هنری مورگان و داستان تو دهه 1650 میلادی رخ میده. این دزد دریایی 2 تا آرزو داره که اولی به دست آوردن یه زن زیبا و دومی تسخیر پاناما یا همون جام زرینه که اسم کتابم از اون گرفته شده. جان و کارل تو ژانویه 1930 تو لس آنجلس ازدواج کردن و سعی کردن با ساختن ماهیکلای گچی پول در بیارن. اما چون بازار به خاطر رکود اقتصادی که بعداً توضیح میدیم کساد بود، 6 ماه بعدش همه پولشون تموم شد و مجبور شدن دوباره به کالیفرنیا برگردن و تو کلبه‌ای که متعلق به پدرش بود زندگی کنن. تو سال 1930 جان کتاب قاتلی در ماه کامل که ماجرای قتل یک گرگین است رو نوشت، اما هیچ وقت اونو منتشر نکرد چون اون اثر رو شایسته انتشار نمیدونست. تو سال 1929 رکود اقتصادی آمریکا شروع شد و تقریباً 1/4 مردم آمریکا بیکار شدن و صادرات و واردات 1/3 شد. این رکود رو زندگی اشتاینبک هم تاثیرات منفی خودش رو گذاشت و وضع مالیشون حسابی خراب بود. اشتاینبک و همسرش همه پولاشون رو یکاسه کردن و جان یه قایق کوچیک خرید تا باش ماهی و خرچنگ صید کنه تا بتونن زندگیشو باهاش بگذرونن، اما اون هم با شکست مواجه شد و جان و کارل تو فقر مطلق فرو رفتن. اونا حتی مجبور شدن چند بار از بازار محلی گوشت بدزدن. تو سال 1930 جان با زیستشناس دریایی اد ریکت آشنا شد و همسرش کارل هم به عنوان منشی تو آزمایشگاه اد شروع به کار کرد و عملاً تا موفقیت اول جان اشتاینبک زندگی اونا به حقوق کارل متکی بود. جان و اد با هم به سفرهای اکتشافی دریایی میرفتن که تو آینده ایده هایی رو برای نوشتن کتاب به اشتاینبک داد. اشتاینبک تو سال 1933 تو سن 31 سالگی 2 کتاب چمنزارهای بهشت و اسب سرخ نوشت. چمنزارهای بهشت 12 تا داستانه که وقایعش تو دره زیبا به نام چمنزار بهشت رخ میده که از محل زندگی خودش توی مونتری الهام گرفته شده. کتاب اسب سرخ هم الهام گرفته شده از خاطرات خود نویسنده تو دوران کودکیه. داستان پسری به نام جودی تیفلی که تو مزرعه‌ای تو شمال کالیفرنیا بزرگ شده. کتابای جان اشتاینبک موفقیت چندانی نداشت تا اینکه رمان تورتیلا فلت رو توی سال 1935 توی 33 سالگیش نوشت. در اونمایه این کتاب طنز بود و شرح حال سیاه‌پوستای کالیفرنیاست که تو عین فقر شاد زندگی میکنن. این کتاب باعث برنده شدن مدال طلای باشگاه مشترک المنافع کالیفرنیا توسط اشتاینبک شد و آکادمی نوبل 27 سال بعد موقع اعطای جایزه نوبل این کتاب مورد ستایش قرار داد. اشتاینبک تو نوشتن این کتاب از داستان معروف میزگرد شوالیه‌های شاه آرتور استفاده کرده. کتاب تورتیلا فلت باعث شد که یه مقدار پول به دست بیاره و بتونه باهاش یه مزرعه توی لوس گاتوس بخره. رکود اقتصادی که تو سال 1929 تو آمریکا شروع شده بود همچنان ادامه داشت و کتابایی که تو این دهه اشتاینبک نوشت همگی راجع به رکود اقتصادی و وضعیت کشاورزا و کارگرای مهاجر بود که اشتاینبک رو به شهرت جهانی رسوند. ما قبلا یه ویدیو راجع به رکود بزرگ ساختیم و توصیه میکنم قبل از خوندن این کتابا اون ویدیو رو که لینکش رو تو توضیحات میذارم ببینید تا فضای کتابو بهتر متوجه بشید. این رکود از سال 1929 شروع شد تا سال 1939 ادامه داشت. داستان از جایی شروع شد که توی 24 اکتبر 11%، تو 28 اکتبر 12%، تو 29 اکتبر 11% دیگه از ارزش سهام وال استریت یعنی 34% تو ارز کمتر از یک هفته افت کرد و میلیاردها دلار سرمایه به باد رفت. تو سال 1937 تو 35 سالگی یه نمایشنامه به نام موشا و آدما رو نوشت که داستان 2 کارگر مزرعه به نام جورج و لنیه که از اسبا نگهداری میکنن. آرزوی این 2 نفر اینه که یه مزرعه برای خودشون بخرن و توش خرگوش پرورش بدن. محتوای این کتاب درباره نژاد پرستی، تنهایی، بدرفتاری با بیمارای روانی و مبارزه برای به دست آوردن استقلال شخصیه. این کتاب تحسین منتقدا رو برانگیخت و به همراه خوشه‌های خشم باعث برنده شدن جایزه نوبل ادبیات تو سال 1962 توسط جان اشتاینبک شد.
تو سال 1938 هم مجموعه مقالاتی به اسم The Harvest Gypsies رو درباره وضعیت کارگرا و کشاورزای مهاجر برای اخبار سانفرانسیسکو نوشت که این مقاله و مشاهداتش از نزدیک پیش زمینه برای نوشتن شاهکار ادبیش خوشای خشم شد. تو سال 1939 تو 37 سالگیش خوشای خشم رو نوشت. اسم این کتاب رو همسرش کارول پیشنهاد داد که از مکاشفه 14 انجیل آیه های 19 و 20 گرفته شده. این کتاب پرفروشترین کتاب سال 1939 بود و بیش از 400,000 نسخه از اون تا سال 1940 فروخته شد. اشتاینبک تو سال 1940 به خاطر این کتاب برنده جایزه ملی کتاب و برنده جایزه پولیتزر شد و بلافاصله ازش فیلمی به همین نام ساخته شد که بازیگر نقش اول مردش نامزد جایزه اسکار شد. البته این کتاب حاشیه خیلی زیادی داشت. سرمایه‌دارا بر علیه این کتاب قیام کردن و اونو یه توطئه کمونیستی میدونستن و معتقد بودن وضعیت اردوگاهایی که مهاجرا و کشاورزا توش زندگی میکنن اونقدر که اشتاینبک گفته بد نیست. جالب اینجاست که با اینکه سرمایه‌دارا این کتاب رو یه توطئه کمونیستی میدونستن، تو شوروی هم اجازه چاپ به این کتاب داده نشد و این کتاب تحریم شد. سرمایه‌دارا شروع به تحریک کشاورزا کردن و به اونا که اغلب بیسواد بودن میگفتن این کتاب بر علیه کلیسا و مذهبه و توش نویسنده کشاورزا رو افرادی وحشی معرفی کرده. همین باعث شد بعضی از کشاورزا و کارگرا به کتابخونه‌ها بریزن و کتابای اشتاینبک رو آتیش بزنن، تا جایی که FBI مجبور شد برنامه محافظت از اشتاینبک رو بذاره. با وجود همه اینا خوشه‌های خشم پرفروشترین کتاب سال 1939 شد و تو سال 1940 به چاپ 11 رسید. این رمان تو ادبیات جهان رمان مهمیه و ما توی ویدیوهامون تو آینده حتما این رمان رو بررسی خواهیم کرد. تو سال 1941 اشتاینبک و ریکز، همون زیستشناسی که همسرش کارول منشیش بود، کتابی به نام دریای کورتز رو می‌نویسن. این کتاب سفرنامه و تاریخ طبیعیه، اما چون تو زمانی بود که آمریکا وارد جنگ جهانی شده بود فروش چندانی نکرد. تو سال 1941 یه فیلمنامه به اسم دهکده فراموش شده رو نوشت که تبدیل به یه مستند شد و اشتاینبک با این فیلمنامه پا به عرصه تصویر گذاشت. این فیلم تضاد بین زندگی سنتی و مدرن رو توی مکزیک نشون میده و به خاطر نمایش صحنه زایمان و شیر خوردن نوزادی از سینه مادر تو نیویورک ممنوع شد و بعدها این مستند با سانسور پخش شد. تو سال 1941 جان عاشق زنی به اسم گوئن که خواننده و بسیار جذاب بود شد و رابطه جان و همسرش کارول رو به تیرگی رفت و اونا تو سال 1941 از هم طلاق گرفتن. کارول و جان هیچ فرزندی نداشتن. جان بعد از طلاق منطقه پاسیفیک گروو تو کالیفرنیا رو هم ترک کرد. بعد از این جان توی سال 1942 تو سن 40 سالگی با گوئن کاگنر که 26 ساله بود ازدواج کرد. اونا 2 فرزند به اسمهای توماس و جان اشتاینبک چهارم داشتن. تو همین سال جان اشتاینبک رمان ماه پنهان است رو نوشت که شناخته شده ترین اثر آمریکایی توی شوروی در طول جنگ جهانی دوم بود. این کتاب درباره روحیه مقاومته که تو روستای اشغال شده در شمال اروپا رخ میده. اسم این کشور آورده نمیشه اما محتوا نشون میده که این کشور نروژه و اشغالگرا هم آلمانیا هستن. این کتاب بلافاصله به فیلم تبدیل شد و تو سال 1945 صلیب آزادی پادشاه هاکون هفتم برای کمک‌های ادبیش به جنبش مقاومت نروژ گرفت. هدف از نوشتن این کتاب ایجاد انگیزه تو جنبش‌های مقاومتی نروژ بود. اشتاینبک مثل خیلی از نویسنده‌های مهم قرن 20 مثل همینگوی، سلینجر و جورج اورول تو جنگ جهانی شرکت کرده بود. اون تو سال 1943 به عنوان خبرنگار جنگ جهانی دوم برای نیویورک هرالد همکاری میکرد. در طول جنگ جهانی دوم به همراه فیربنکس جونیور که یکی از بازیگرای معروف هالیوودی بود تو حمله به جزایر مدیترانه شرکت کرد. اشتاینبک با زخم‌های بدنی و بدتر از اون با بعضی از آسیب‌های روحی از جنگ برگشت و مشاهداتش رو توی کتاب روزی جنگ بود که تو سال 1958 تبدیل به مستند شد آورد. اشتاینبک تو فیلمنامه نویسی قایق نجات هیچکاک تو سال 1944 و مدالی برای بنی تو سال 1945 همکاری کرد که البته چون معتقد بود فیلم قایق نجات تم نجات پرستانه داره درخواست کرد که اسمش از تیتراژ حذف بشه. اون به قدری دلش برای زندگی توی مونتری و سواحل اقیانوس آرام تنگ شده بود که کتاب راسته کنسرو سازی رو توی سال 1945 نوشت که بسیار معروف شد.
داستان این کتاب زندگی یکی از محله‌های آمریکا بعد از رکود اقتصادیه. بعدها تو سال 1958 خیابون اوشن ویو که داستان کتاب اونجا روایت شده به کنری رو یا همون راسته کنسرو سازی تغییر نام داد. شخصیت مری تالبوت توی کتاب راسته کنسرو سازی از شخصیت همسر اولش کارول گرفته شده. اشتاینبک تو سال 1947 کتاب اتوبوس سرگردان که مثل کتابای قبلیش انتقادی به سیستم سرمایه‌داری بود رو نوشت. اون تو این کتاب زندگی مردم پایین دست جامعه آمریکا رو به تصویر کشید. شخصیت‌های این کتاب بر اساس واقعیت خلق شدن. روسپی‌ها و مهاجرایی که بعد از رکود اقتصادی با فقر دست و پنجه نرم میکنن و اتوبوسی که نماد این سرگردونیه. همچنین داستان کوتاه مروارید رو نوشت. مروارید درباره یه مکزیکی فقیره که بزرگترین مروارید جهان رو پیدا میکنه و امیدواره که اون زندگیشو تغییر بده. اما این مروارید چیزی جز نابودی براش نداره. این کتاب هم مثل کتابای دیگه اشتاینبک حول فقر و ثروت و بی‌عدالتیه. اشتاینبک برای نوشتن فیلمنامه‌ای با واگنر به مکزیک رفت و تو این سفر فیلمنامه زنده با زاپاتا که اونم به فیلمی با بازی مارلون براندو و آنتونی کوین ختم شد و نوشت. این فیلم برنده جایزه‌های زیادی شد که مهمترین جایزه اسکار سال 1952 به آنتونی کوین به عنوان بهترین بازیگر نقش مکمل مرد بود. اشتاینبک تو سال 1947 تو دوران جنگ سرد اولین سفر خودش رو با رابرت کاپا یکی از بزرگترین عکاسای جنگی جهان به شوروی کرد و از مسکو، کیف، تفلیس، باتومی و استالینگراد دیدن کرد و تو سال 1948 کتابی به اسم یه مجله روسی درباره تجربیات خودش نوشت و برخلاف گزارشات غرب شوروی رو کشوری آروم میدید. البته همونطوری که بعداً میگیم این سفر اشتاینبک باعث مظنون شدن FBI بهش شد و مدتی تحت نظر بود. اون همچنین نمایشنامه آتش درخشان رو توی همین سال نوشت و به عضویت آکادمی هنر و ادبیات آمریکا در اومد. اد ریکس دوست صمیمی جان که قبلا راجع بهش صحبت کردیم تو ماه می 1948 بر اثر تصادف ماشینش با قطار به شدت مجروح شد. اشتاینبک به کالیفرنیا رفت اما ریکتس قبل از رسیدن اون درگذشت. 1 سال بعد از مرگش اشتاینبک تو افسردگی عمیقی فرو رفت و اریک انوتام زندگی نام نویس معتقده که مرگ ریکتس باعث شد که اشتاینبک دیگه کمتر بنویسه. بعد از جنگ و مرگ ریکتس روابط بین جان اشتاینبک و همسرش گوین رو به تیرگی رفت. برون خبرنگار تو سال 1970 مصاحبه‌ای با گوین درباره اشتاینبک میکنه و توش گوین درباره جان اشتاینبک میگه. گوین تو سال 1975 تو 59 سالگی میمیره و براون هم به دلایل نامعلومی هیچ وقت اون خاطراتو چاپ نمیکنه. این دست‌نوشته ها با عنوان زندگی من با جان اشتاینبک توی سال 2018 چاپ شد که درباره ازدواج گوین و جانه. از اونجایی که همه انسان‌ها دو وجه روشن و تاریک دارن، اشتاینبک هم وجه تاریکش رو به گوین نشون داده بود. گوین میگفت که اشتاینبک به ندرت به اون دو پسرش اهمیت میداد و همواره به گوین میگفته که اصلا بچه نمیخواسته. موقعی که پسرش جان به دنیا میاد اشتاینبک میگه کاش در راه مسیح بمیره چون بیش از حد وقت ما رو خواهد گرفت. زندگی این زوج فقط 6 سال دوام داشت و تو سال 1949 از هم طلاق گرفتن و حضانت بچه‌ها به گوین داده شد. البته بعدا پسرش تام گفت که رابطه خوبی با پدرش داشته و مادرش بوده که یه مشروب خوار بوده و چون گوین تو سال 1975 درگذشت واقعا نمیتونیم بفهمیم زندگی اون و جان به چه شکل بوده. جان اشتاینبک شخصیت زن شرور کاتی تراسک رو تو کتاب شرق بهشت از شخصیت زن دومش گوین الهام گرفته. اشتاینبک معتقد بود که هرگز زنی رو پیدا نخواهد کرد که مناسب اون باشه و دوستاش برای اینکه روحیه اشتاینبک رو بهتر کنن سعی میکردن که براش قرار ملاقاتایی با زنها بچینن تا بتونه فرد مورد علاقه‌اش رو پیدا کنه. تو همین قرار ملاقات‌ها اتفاقی الین اسکات رو میبینه و اونا شیفته هم میشن، اما الین متأهل بوده و همسر زاکاری اسکات بوده. اونا چند ماه مخفیانه همدیگه رو میدیدن و با هم ارتباط داشتن و در نهایت الین تو دسامبر 1950 از اسکات طلاق میگیره و یه هفته بعدش تو 28 دسامبر 1950 در حالی که اشتاینبک 48 ساله و اسکات 36 ساله بود با هم ازدواج کردن.
این زوج هیچ فرزندی نداشتن و تا زمان مرگ جان اشتاینبرگ تو سال 1968 با هم زندگی کردن. دهه 50 دهه خوبی برای اشتاینبرگ از نظر سیاسی نبود و مجبور شد چند سالی رو به خاطر جنبش مکارتیسم به پاریس بره و اونجا زندگی کنه. مکارتیسم یه سری فعالیت‌های ضد کمونیستی سناتور جوزف مکارتی تو دوران جنگ سرد در زمان ریاست جمهوری هری ترومن بود. FBI هر کسی رو که بهش ظن کمونیستی داشت تحت نظر می‌گرفت و بازداشت می‌کرد. بین 10 الی 12 هزار نفر از جمله خیلی از روشنفکرها تو این دوران به بهونه کمونیست بودن شغل خودشون رو از دست دادن و تعداد زیاد دیگه هم تحت نظر بودن. جان اشتاینبرگ هم جزو کسایی بود که تحت نظر FBI بود. اون به خاطر ارتباط با نویسنده‌های چپگرا، عضویت تو اتحادیه نویسنده‌های آمریکایی که یه سازمان کمونیستی بود، دیدار با سازمان دهنده‌های اعتصاب اتحادیه کنسروسازی و کارگرای کشاورز، حمایتش از شوروی به فنلاند تو سال 1939، در نهایت سفرش به شوروی تو سال 1947 متهم به جاسوسی برای شوروی و تفکرات کمونیستی سوسیالیستی بود. تو پرانتز بگم که ما درباره حمله شوروی به فنلاند که به جنگ زمستانی معروفه تو ویدیو معاصر لنینگراد که لینکش رو توی توضیحات میذارم صحبت کردیم. علت شروع جنگ زمستانی این بود که شوروی از فنلاند خواسته بود که قسمتی از خاک خودش به خصوص اونجایی که نزدیک لنینگراد یا سن پترزبورگ امروزی هست رو به شوروی بده. فنلاند مخالفت کرده بود با اینکه خاک خودش رو به شوروی بده و شوروی به فنلاند حمله کرد. ارنست همینگوی یکی دیگه از نویسنده‌های مهم قرن 20 آمریکا بود که اونم جزو کسایی بود که تحت نظر FBI بود. تو ویدیو ارنست همینگوی راجع به این موضوع صحبت کردیم. اون معتقد بود که FBI تحت کنترلش داره و به خاطر اینکه افسردگی شدیدی داشت همه فکر می‌کردن که توهم زده. چارلی چاپلین هم یکی دیگه از افراد معروفه بود که تو اون زمان تحت نظر بود. اشتاینبرگ دوره مکارتیسم و یکی از عجیب‌ترین و ترسناک‌ترین دورانی که مردم باهاش مواجه بودن مینامه. اون علنا از آزار و اذیت‌های دولت شکایت میکرد. اشتاینبرگ در جواب این آزار و اذیت‌ها گفته بود که هنرمند واقعی کسی است که بدون اینکه به خود فکر کند در برابر ظلم می‌ایستد و از جانب کسانی که صدای آنها شنیده نمی‌شود صحبت می‌کنند. این هنرمندان طبیعتاً دشمن وضع سیاسی موجود خواهند بود. اما با وجود همه این فشارها اشتاینبرگ دست از نوشتن بر نداشت و تو سال 1952 طولانی ترین رمان خودش به نام شرق بهشت رو منتشر کرد. به گفته همسر سومش الین، اون این اثر رو بزرگترین رمان خودش میدونست. اشتاینبرگ این کتاب رو با الهام از داستان هابیل و قابیل نوشت و سعی داشت تبعات تبعیض بین فرزندان رو نشون بده. این کتاب داستان دو خانواده است که بین بچه‌های خودشون فرق میذارن و زمینه ساز حسادت بین اونا میشن. از این کتابم فیلمی به همین نام ساخته شده که جایزه های زیادی از جمله اسکار بهترین بازیگر مکمل زن و بهترین کارگردانی رو به خودش اختصاص داده. تو سال 1952 اشتاینبرگ اولین تجربه خودش به عنوان راوی رو روی فیلم او هنری فول هاوس با بازی میلی مونرو داشت. بعداً گفت که خیلی جلوی دوربین معذب بوده، اما همین مقدمه شد برای اینکه چند تا از داستان‌های کوتاه خودش رو با صدای خودش ضبط کنه. That man with a pencil is the real star of this picture. He was a writer. Many kinds of a writer. اون تو سال 1954 کتاب پنجشنبه شیرین که دنباله‌ای به رمان راسته کنسروسازی بود و نوشت، اما به اندازه کتاب اصلی محبوبیت به دست نیاورد. تو سال 1957 بود که رمان سلطنت کوتاه پیپین چهارم رو نوشت. این کتاب تنها کتاب کمدی سیاسی نویسنده است که توش انقلاب فرانسه رو به مسخره گرفته بود. اون تو این کتاب وضعیت وخیم دربار فرانسه رو شرح میده که باعث میشه پادشاه پیپین چهارم لباس رایا به تن کنه و توی خیابونا بگرده. از مارس تا اکتبر 1959 اشتاینبرگ و همسرش الین کلبه‌ای تو دهکده دیسکوف تو نزدیکی سامرست انگلستان اجاره کردن. اشتاینبرگ تو همین زمان در حال تحقیق درباره پادشاه آرتور و شوالیه‌هاش بود. از تپه کدبری که گفته میشه دربار آرتور تو کملوت اونجا بوده بازدید کرد. دست‌نوشت‌های ناتمومش بعد از مرگش تو سال 1976 به عنوان اعمال شاه آرتور و شوالیه‌های نجیب اون منتشر شد. خانواده اشتاینبرگ دوران زندگی خودشون توی سامرست رو به عنوان شادترین دوران زندگی خودشون میدونن. آخرین رمان جان اشتاینبرگ به نام زمستان نارضایتی ما تو سال 1961 چاپ شد و درباره افول اخلاقی توی آمریکا بود.
قهرمان کتاب از افول اخلاقی خودش و اطرافیاش ناراضیه و لحن نویسنده تو این کتاب با کتاب دیگهش خیلی فرق داره. این رمان به خوبی رمان دیگه اشتاینبک نبود و با انتقادهای زیادی مواجه شد، اما آکادمی سوئد موقع اعطای جایزه نوبل گفت که تو این رمان مثل خوشه‌های خشم نویسنده درباره حقایق جامعه به صورت بی‌طرفانه صحبت کرده. اشتاینبک تو سال 1962 یه سفرنامه به اسم سفر با چارلی در جستجوی آمریکا رو نوشت که درباره سفر جاده‌ایش با سگ خودش چارلیه. اون تو این کتاب از جوونی از دست رفته خودش ابراز ناراحتی میکنه و درباره آمریکا هم انتقاد میکنه و هم تمجید. تو سال 1962 اشتاینبک جایزه نوبل ادبیات رو برای نوشته‌های واقع‌گرایانه و تخیلی و تلفیق اون با شوخ طبعی و ادراک بالای اجتماعی دریافت کرد. این انتخاب به شدت مورد انتقاد قرار گرفت و توی یکی از روزنامه‌های سوئدی به عنوان یکی از بزرگترین اشتباهات آکادمی توصیف شد. واکنش منتقدای ادبی آمریکا هم تند بود. نیویورک تایمز این سوال رو مطرح کرد که چرا کمیته نوبل جایزه رو به نویسنده‌ای داده که استعدادش محدود به چند کتابه و اشتاینبک هنگامی که تو روز اعلام این خبر ازش پرسیده شد که آیا اون شایسته جایزه نوبله، پاسخ داد به صراحت نه. I thank the Swedish Academy for finding my work worthy of this highest honor. In my heart there may be some doubt. اشتاینبک که از نقد منتقدا از رمان زمستان نارضایتی ما و هجوم انتقادها هنگام دریافت جایزه نوبل ادبیات خیلی غافلگیر شده بود، تو 6 سال باقی مانده قبل از مرگش دیگه داستانی منتشر نکرد. اتفاقای مهم بعد از این دوران تا زمان مرگ شامل سفر به ارمنستان تو سال 1963 به دستور جان اف کندی، دریافت مدال آزادی ریاست جمهوری از رئیس جمهور جانسون تو سال 1964، بازدید از مزرعه پدریش تو اسرائیل تو سال 1966 و حضور تو جنگ ویتنام از طرف مجله نیوزدیه. همونطور که قبلا گفتیم اشتاینبک تمایلات کمونیستی داشت، اما اواخر عمرش نظرش عوض شده بود و به یکی از موافقای جنگ ویتنام تبدیل شده بود. هر دو پسرش به جنگ ویتنام رفته بودن و اشتاینبک از پسراش تو میدون جنگ دیدن کرد. همین باعث شد نیویورک پست و همفکراش اونو متهم به خیانت به عقاید خودش کنن. جنگ ویتنام جنگی بود که به منظور جلوگیری از نفوذ کمونیست بین کمونیستای ویتنام از یک طرف و ویتنام جنوبی که تحت حمایت آمریکا بود از طرف دیگه آغاز شد. این جنگ از سال 1955 شروع شد و بعد از 22 سال با خروج آمریکا از ویتنام تو سال 1975 با پیروزی کمونیستا به اتمام رسید. جان اشتاینبک تو 20 دسامبر 1968 تو شهر نیویورک در جریان همهگیری آنفولانزای 1968 بر اثر نارسایی قلبی تو 66 سالگی درگذشت. اشتاینبک تمام عمرش سیگاری بود و همین باعث شد نتونه از آنفولانزا جون سالم به در ببره. مطابق خواسته خودش جسدش سوزونده شد و توی 4 مارس 1969 تو قبر خانوادگیشون به خاک سپرده شد. الین همسر سومش هم توی 2004 مرد و تو همینجا دفن شد. اشتاینبک یکی از تاثیرگذارترین نویسنده‌های قرن 20 بود و بعضی از آثارش هنوز توی دبیرستان‌های آمریکا تدریس میشه. نوشته‌های جان اشتاینبک تو توصیف 2 چیز خیلی دقیقه. اولی طبیعت و دومی افکاریه که توی ذهن شخصیت‌های کتاباشه. اشتاینبک خواننده رو دعوت میکنه تا بیشتر به منظره‌های بیرونی توجه کنه. از نظرش طبیعت کالا نیست و حیوانات برای سلاخی نیستن. جهان مختص انسان نیست و بقیه موجودات هم تو این جهان سهمی دارن. از طرف دیگه اشتاینبک سخنگوی نسل دوران رکود و بعد از اون بود و بیشتر زندگی طبقات فرودست جامعه رو ترسیم میکرد. افرادی که از زندگی فقط به دنبال غذای برای سیر کردن شکم و رخت خوابی برای خوابیدنن. یه مسئله دیگه هم که توی معرفی کتاب خوشه‌های خشم بیشتر بررسی خواهیم کرد و اینجا خلاصه‌ای فقط ازش رو میگیم، متهم شدن اشتاینبک به سرقت ادبی تو کتاب خوشه‌های خشمه. خانم سورانا باب که نویسنده است تو همون دوره رکود بزرگ دست‌نوشته‌های درباره زندگی مهاجرا و کشاورزا داشته. باب داوطلبانه تو اردوگاه کار می‌کرده و مشاهداتش رو یادداشت می‌کرده که در نهایت باعث نوشتن رمانی به اسم Whose Names Are Unknown میشه. سرپرست خانم باب دست‌نوشته‌هاشو بدون اطلاعش به اشتاینبک نشون میداده و این دست‌نوشته‌ها الهام بخش اشتاینبک میشه. رمان خوشه‌های خشم زودتر از رمان خانم باب به چاپ میرسه و دیگه کسی قبول نمی‌کنه رمان خانم بابو چاپ کنه،
چون کاملا شبیه خوشه های خشم بوده و چون این کتاب به شهرت رسیده بود، هیچ ناشری اعتبار خودش رو زیر سوال نمی برد تا کتابی کاملا شبیه خوشه های خشم چاپ کنه. خانم باب کتابش رو توی سال 2004 تو 97 سالگیش چاپ کرد. از کتاب‌های این نویسنده بزرگ 18 فیلم ساخته شده که از بین اونا خوشه های خشم، شرق بهشت و زنده باز زاپاتا فیلمایی هستن که جایزه‌های اسکار زیادی گرفتن. بقیه فیلمایی که از کتاب‌های اشتاینبک ساخته شده، موشا و آدم‌ها، مستعد آمریکایی دکده فراموش شده، تورتیرا فلت، ماه پنهان است، مروارید، اسب سرخ، اتوبوس سرگردان، فیلم ایرانی توپلی، راسته کنسرو سازی، زمستان نارضایتی ما، بست لیت پنز و در نبردی مشکوکه. همطور که گفتیم اشتاینبک دو پسر به اسم توماس میرز اشتاینبک و جان ارنست اشتاینبک چهارم داشت. توماس فیلمنامه نویس، عکاس و روزنامه نگار بود و تو جنگ ویتنام به عنوان توپچی هلیکوپتر و بعدها به عنوان عکاس جنگی شرکت کرد. توماس تو سال 2016 درگذشت. جان اشتاینبک چهارم روزنامه‌نگار و نویسنده بود که تو سال 1965 به همراه برادرش به جنگ ویتنام رفت. جان یه دادگاه جنجالی داشت که تو شهادت داد 60% سربازای آمریکایی ماریجوانا مصرف میکنن و خود فرماندهی هم قرصای آمفتامین یا همون قرصای پیپ رو بین سربازا تو جبهه‌های ویتنام پخش میکنه. اون به زبان ویتنامی مسلط بود و ظلم آمریکا تو ویتنام رو به چشم دید و مدتی بعد بودایی شد و جنگ رو ترک کرد. اشتاینبک تو سال 1991 زیر عمل جراحی پارگی دیسک درگذشت. خیلی ممنون که با ما همراه بودین. شما این ویدیو رو توی کانال یوتیوب نیمکت میبینید. اگر این ویدیو رو میبینید و هنوز ما رو دنبال ندارید، ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای دیگه‌مون رو هم ببینید. ما تو این کانال کتاب معرفی میکنیم، خلاصش رو میگیم، درباره نویسنده ها صحبت میکنیم و حوادث تاریخی پشت کتاب ها رو بیان میکنیم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.